تا حالا براتون سوال شده که اولین فیزیکدان دنیا کی بود؟ اولین آدم خلوزی که به پدیده‌های اطرافش بیش از حد توجه کرد و تصمیم گرفت که بفهمه پشت اینا چیه، اون کی بود؟ اونو به من نشان بدین. دوست دارین باهاش آشنا بشین؟ ایناهاش. دیدینش؟ باهاش آشنا شدین؟ بله، ایشون اولین فیزیکدان دنیا بود. نخستین انسانی که یه چیزی رو برداشت، سنگینیشو حس کرد و فهمید که میتونه اینو پرت کنه به یه سمتی و یه کاری باش انجام بده. حالا کاری که باش انجام داد خیلی مناسب نبود دیگه، خورد تو سر یه موجود دیگه‌ای که دنبالش گذاشت، ولی بعداً پدر سوخته بازیش گل کرد، فهمید که با پرت کردن این یه قدرتی پیدا کرده. اینجا بود که دیگه از نخستی بودن در اومد و وارد مرحله تمدن شد. رفت که پدر جهان رو در بیاره. حالا این وسیله رو شما فکر کنید سنگ بود دیگه. یه سری چیزا رو سپردم به تخیل خودتون. ولی اولین چیزی که در مورد این سنگ حس کرد چی بود؟ سنگینیش بود و اینکه اگه اینو پرت کنه این تا کجا میره، سرعتش چقدره، ضربه‌ای که وارد میکنه چقدره. به اندازه‌ای کاری هست که پدر اون بدبختو در بیاره. اگه دوست داریم بدونیم بعدش چی شد، ادامه این ویدیو رو با من همراه باشین. درود به همتون، ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. به کوانتا ویژن خوش اومدین. من نخستی نیستم، همون رامان همیشگی ام. امروز میخوایم راجع به اون نخستیه صحبت کنیم و ادامه بدیم، ببینیم تا کجا رفته جلو و به کجاها رسیده. برای این کار نیاز داریم که یه سری پارامترها رو بررسی کنیم. اگه اینجور بحثا رو دوست دارین و تا حالا منو دنبال نکردین، لطفاً سابسکرایب کنین و اون زنگوله رو هم بزنین تا ویدیوهای بعدی رو هم ازش مطلع شین. گفتیم این سنگی که این بابا برداشت و پرت کرد یه جرمی داره که ما بهش میگیم ام. وقتی که پرتش کردیم یه سرعتی هم پیدا کرد که ما بهش میگیم وی. این نخستی عزیز که جد مشترکمون بود تا نسل‌ها بعد از خودش اینو به بچه‌هاش یاد داد که از این ابزار میتونه این شکلی استفاده کنه، ولی دیگه تکون خاصی نخورد دانشش. در همین حد سنگ بازی و اینا موند تا مدت‌ها بعد. نسل‌ها بعد نوادگان این بنده خدا یاد گرفتن که دور و برشون با دقت بیشتری ببینن و این پارامترها رو برای خودشون تبدیل به رابطه کنن تا بتونن بر اساسش ابزارهای دقیق‌تری بسازن. بعضیاشون هم این کنجکاوی این بنده خدا رو به ارث برده بودن و فقط می‌خواستن بدونن که آقا دنیای دور و برشون چه خبره. در نتیجه اومدن این جفنگیاتو ساختن و یه پارامتر جدیدی رو معرفی کردن به اسم اندازه حرکت یا تکانه. این چی هست؟ یه چیزی که هم جرم توشه و هم سرعت. شما جرم هر چیزی رو ضرب در سرعتش کنی بهش میگن اندازه حرکت. هر چی یه موجودی سنگین‌تر باشه و بتونه حرکت کنه، اندازه حرکتش بیشتره. هر چی سرعتش بیشتر باشه، باز اندازه حرکتش بیشتره. اگه یه موجود سنگینی بتونه تندم حرکت کنه که دیگه گل کاشته دیگه، اندازه حرکتش به سقف میچسبه. یکی از آدمای مهمی که توی قرون وسطا داشت روی این چیزا کار میکرد آقای گالیله بود که احتمالاً قصه هاشو میدونین دیگه، گردش زمین به دور خورشید و اینکه کلیسا مجبورش کرد حرفشو پس بگیره و چیزایی که داشت روش تحقیق میکرد. یکیش همین تکانه بود، یکی شتاب جاذبه زمین بود و اون موقع روش‌های نبوغامیزی رو واسه مطالعه این پدیده‌ها به کار برد. مثلا ما همین الان هم یه سری از چیزایی که ایشون بهش رسید تو مغزمون نمیگنجه. به عنوان مثال اینکه شتاب جاذبه زمین ربطی به جرم جسم نداره. یعنی برای یه جسم خیلی سنگین مثل همین سنگ و یه دونه برگ درخت این شتابه یکیه. خب پس چرا وقتی ما یه سنگو ول میکنیم این تپ میخوره زمین ولی برگو که ول میکنیم اینجوری میره؟ این به خاطر مقاومت هواست. حالا گالیله چطوری اینو فهمید؟ اومد یه سطح شیبدار درست کرد و چند تا جسم با جرم‌های مختلف از بالای این سطح شیبدار ول داد پایین و زمان رسیدنشون به پایین اینجا رو اندازه گرفت. به این ترتیب تونست مقاومت هوا رو یه جورایی تا یه حدودی حذف کنه از معادلاتش. بعدها وقتی که بشر پاشو رو کره ماه گذاشت، آقای آرمسترانگ و همراهانش اینو دقیقاً روی ماه آزمایش کردن. خب اونجا هیچ مقاومت هوایی وجود نداره و دیدن که بله یه سطل پر از شن و یه دونه پرنده همزمان با هم به سطح ماه رسیدن. حالا الان چند نفر میان میگن اون سفر به ماه فیک و ساختگی و اینا بوده. من خیلی جدی اینجا بهتون بگم ما نگاهمون رو به جلوه، اصلا من راجع به این چیزا صحبت نمی‌کنم. ولی خب فقط گالیله نبود، چند تا آدم بزرگ دیگه هم بودن که اون موقع داشتن روی این مسائل فکر و تمرکز می‌کردن
میکردن و عمرشون رو میذاشتن برای کشف راز پدیده ها. اینا یه تلسکوپ هایی ساخته بودن و باش داشتن اجرام آسمانی رو نگاه میکردن و به جای اینکه بیان بگن که مثلا این ستاره ها تقدیر و سرنوشت ما رو رقم میزنن، تیز میشدن ببینن ذات واقعی اینا چیه، چرا اونجا، داستانشون چیه اصلا. یکی از این آدما کوپرنیک بود. ایشون اومد حرکت های دایره‌ای رو بررسی کرد. یعنی گفتش که خورشید داره هر روز اینجوری از یه طرف در میاد از یه طرف دیگه میره پایین و نبوغش باعث شد متوجه بشه که این ماییم که داریم دور خورشید میچرخیم. البته اندازه‌گیری‌های دقیقی هم که انجام میداد خیلی تاثیر داشت. ایشون اومد یه سیستمی رو طراحی کرد که خورشید در مرکز قرار داشت و سیاره‌ها اینجوری مدارهایی دور خورشید میچرخیدن. خب حالا این سیاره‌ها هر کدوم یه اندازه حرکتی دارن دیگه، یعنی هم یه جرمی دارن و هم یه سرعتی. ولی متوجه شد که این دوتا پارامتر کافی نیست برای اینکه اینا گرد بچرخن دور خورشید و یه چیز دیگه هم مهمه و اونم فاصله شون از خورشیده که مرکز اینجاست. اسم اینو گذاشت آر و یه چیز جدیدی رو معرفی کرد به اسم اندازه ی حرکت زاویه‌ای یا تکانه زاویه‌ای که حاصل ضرب این ستا بود، یعنی جرم ضرب در سرعت ضرب در فاصله. خب طبق این فرمول هر چقدر این سیاره دورتر باشه از خورشید که در مرکز قرار داره، اندازه حرکت بزرگتری هم داره. یکی دیگه از بزرگان اون موقع یوهانس کپلر بود که متوجه شد مدار حرکت این سیاره ها دایره کامل نیست، انگار یه حالت بیضی طوری دارن میچرخن، یعنی همچین چیزایی انگار تشکیل دادن. اینو از کجا فهمید؟ از داده هایی که یه منجم بزرگ دیگه به اسم آقای تیکو براهه به دست آورده بود. این عددا رو کنار هم گذاشت، روزها و شبها نشست بهش فکر کرد و متوجه یه انحرافی تو اندازه‌گیری هایی که از مدار چرخش مریخ به دست اومده بود شد. نظریه کوپرنیک رو تعمیم داد به حرکت بیضوی. اینا بعدها توی کوانتوم و نظریه اتمی خیلی به درد بشر خورد و دانشمندایی که اون موقع داشتن روی اتم ها و سیستم سیاره‌ای اونا تحقیق می‌کردن از این روابط استفاده های خیلی مهم می‌کردن که حتما تو ویدیوهای مربوط به کوانتوم بهش برمیگردیم. ممکنه براتون سوال پیش بیاد که این اندازه حرکت یا تکانه کجاها تو زندگی ما وجود داره. اینجا یه مفهومی به وجود میاد به اسم ضربه. ضربه چیه؟ شما فکر کن توی دعوا این مشت اینجوری ول کنی توی فک طرف، این مشت شما هم یه جرمی داره و هم یه سرعتی که هر چقدر این دوتا بیشتر باشن اون تکانه‌ای که به فک طرف وارد میشه بزرگتره. دیدین میگن طرف دستش سنگینه یا اینکه خیلی تر و فرزه، یعنی یکی از این دوتا پارامتر. یه پارامتر دیگه هم این وسط مهم میشه و اون زمانه. هر چی این مشت رو شما تندتر بزنین، این ضربه‌ای که وارد میشه کاری تره. فرضاً شما با این مشتتون 50 نیوتن نیرو رو یهو به فک طرف وارد کنید در عرض نیم ثانیه، ولی اگه همون 50 نیوتن رو تقسیم کنین توی 10 دقیقه و به بدن طرف واردش کنین، میشه ماساژ که نه تنها آسیبی بهش نمیزنه بلکه کلی هم بهش حال میده. بنابراین پارامتر زمان هم اینجا مهم میشه. خب اکثرمون قانون اول نیوتن رو میدونیم که قانون اینرسی هم بهش میگن. هر جسمی تمایل داره حالت حرکت خودش رو حفظ کنه اگه اینکه نیرویی بهش وارد بشه. ولی جالب اینجاست که قبل از نیوتن هم این قانون به شکل دیگه‌ای وجود داشت و شناخته شده بود و حتی توسط فیزیکدان‌ها به کار برده میشد و اون قانون پایستگی همین اندازه حرکت بود. یعنی هر جسمی هر کاری بکنه اندازه حرکتش باید ثابت بمونه، یعنی حاصل ضرب جرم در سرعتش، مگر اینکه ضربه یا تکانه دیگه‌ای بهش وارد بشه. این یه جورایی شروع فیزیک کلاسیکه. ما همه در درون خودمون یه فیزیکدان کلاسیک هستیم. جرمو حس می‌کنیم، سرعتو حس می‌کنیم. مهم اینه که کنجکاو باشیم و انرژی‌های اطرافمون رو جذب کنیم تا بتونیم به عنوان یه موجود هوشمند اونا رو تبدیل و ازشون استفاده کنیم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه تازه به این کانال اومدین، خوش اومدین. لطفاً سابسکرایب کنین که دور هم بشین.